سلام به همه دوستان عزیزم. خیلی خوشحالم که همراه من هستید و امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. اینجا مرکز خرید اندیشه تهرانه که تو منطقه 7 تهران قرار داره. این مرکز خرید در سال 1380 شمسی به مساحت حدود 13,000 متر مربع در 10 طبقه ساخته شده که از این 10 طبقه 4 طبقه پایینی به بخشای تجاری و 6 طبقه بالایی به پارکینگ طبقاتی اختصاص داده شده. این مرکز خرید حدود 21 ساله که افتتاح شده و به خاطر دسترسی خوبش همیشه شلوغه. حدود 243 واحد تجاری اینجا فعالیت میکنن و شما میتونید انواع پوشاک مردونه، زنونه و بچگونه، انواع زیورالات، کیف و کفش، لباس ورزشی، لوازم تحریر، لوازم آرایشی و موبایل رو خریداری کنید. ساعت کار این مرکز خرید همه روزه از ساعت 10 صبح تا 10 شبه و اگه قصد خرید دارید بهتره که صبحها بین ساعت 10 تا 12 مراجعه کنید. به علاوه فضای سبز زیبایی هم در کنار مرکز خرید قرار داره که میتونید از قدم زدن در اون لذت ببرید. توجه داشته باشید که این محله در محدوده طرح ترافیک و طرح آلودگی هوا قرار داره و بهتره که با تاکسی، اتوبوس و یا مترو به این مرکز خرید مراجعه کنید. ایستگاه مترو سهروردی فاصله کمی با این مرکز خرید داره و با حدود 15 دقیقه پیاده روی میتونید به این مرکز خرید برسید. تاکسی ها و اتوبوس های زیادی هم از نقاط مختلف تهران به پل سید خندان حرکت می کنند و شما از این پل حدود 5 دقیقه با مرکز خرید فاصله دارید. این مرکز خرید امکانات رفاهی قابل قبولی داره که البته در زمان خودش بسیار عالی بوده. امکاناتی مثل پارکینگ، آسانسور، سرویس بهداشتی و فودکورت که در طبقه -4 قرار داره. نقطه ضعف پاساژ هم کمبود فضای راهروها و نداشتن پله برقیه که دلیلش هم قدیمی بودن این مرکز خریده.
دوستان عزیزم، این مرکز خرید در خیابون سهروردی شمالی و در کنار میدون پالیزی قرار داره. مثل همیشه لینک آدرس رو در قسمت دیسکریپشن ویدیو براتون قرار دادم که به راحتی مسیریابی کنید. دوستان عزیز، ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو و سابسکرایب کانال از من حمایت کنید و نظراتتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید.